بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله متعال و مهربان را شکرگزار هستم که باری دیگر بر ما توفیق عمل عطا فرمودند تا درباره دین و اسلام بالخصوص درباره معنای کلمه طیبه یا کلمه توحید همراه شما چند کلمه صحبت نمایم. البته امروز من در مورد 3 مسئله همراهتان صحبت خواهم داشت. صحبت اول که معنای کلمه لا اله الا الله یا کلمه توحید یا طیبه. دوم مسئله سیاست که آیا سیاست هم با اسلام ارتباط داره و جز اسلام است یا نه. دوم مسئله قانون که قانون بشری چی است و قانون اسلامی چی است. و سوم رابطه به این که بعض اشخاص معتقد به این هستند که قلب پاک است و اظهارشان همیشه به این مسئله است که قلب پاک است، هر چیزی که میکنی یا مینمایی منتها قلب پاک باشه. که بعض کسا که این عمل را انجام میدهد که ضد قانونه، یعنی قانون یعنی قرآن ضد قانون اسلامی و ضد شریعت اسلامی است و که همراهشان صحبت میکنی و میگن که قلب پاک باشه. که در این مورد میخوایم یک چند کلمه مختصر و کوتاه خدمت شما تقدیم نمایم. البته اول راجع به کلمه طیبه یا کلمه توحید یکی از ارکان 5 بنای مسلمانی یا رکن اول اسلام می باشه. چنانچه در احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم آمده که کلمه طیبه ستون دین می باشه. و البته فردی که یا شخصی که در عمر خود کلمه طیبه و شهادت را تکرار می کند و از اقرار باللسان و تصدیق با قلب دارد، در قلب تصدیق می کند، این مسلمان میشه و یا مسلمان میشه. کلمه که ما میگیم که کلمه توحید یا کلمه طیبه چیست، میگیم که بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله. نیست هیچ معبودی بجز الله که ذاتش عبادت میکنیم و قانون و شریعتش اطاعت و محمد فرستاده و رسول خداست. اشهد ان لا اله الا الله، شهادت میدم که نیست هیچ معبودی بجز الله که ذاتش عبادت میشه و قانون و شریعتش تطبیق. و اشهد ان محمدا عبده و رسوله، و شهادت میدم که محمد بنده و فرستاده یا رسول الله است. مسئله مهم در اینجاست که وقتی که ما میگیم لا اله الا الله نیست هیچ معبودی بجز الله. معبود چی مانا؟ معبود کسی که پرستش میکنی، کسی که قیام میکنی یعنی نماز میخونی باش، قیام میکنی، رکوع میکنی، سجده میکنی و تمام اوامر و اطاعتش قبول داری شد معبود.
پس آیا وقتی که ما میگیم که معبود میپرستیم، در پالوش باید چی کنیم؟ در پالوش باید اطاعت کنیم. اطاعت از چی؟ از قانون، از شریعت. قانون اسلام چیست؟ درست است که ما معبود داریم که ما صرف به این نمیشه که ما عبادتش کنیم، باید اطاعت هم کنیم. اطاعت از چیش کنی؟ از قانونش، از فرستادهش که یعنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم است. وقتی که ما میگیم اطاعت یعنی به این معنی که ما قبول کنیم اطاعت، یعنی قبول کنیم قانونش. مثلا ما در هر کشور که هستیم یک قانون داره، قانون اساسی یا قانون برنامه هستی، تمام قانونش با شما مراعات میکنیم. هر چیزی که در قانون بود خلاف رفتاری نمیکنیم. و که بگویم بیادری کنید قانون دولت تو مطابق قانون باید عمل کنید. اینان در اینجا در اسلام مطابق قانون اسلام چیست؟ قرآن کریم، شریعت اسلامی. این چیز اطاعت کنید. آیا اطاعت در جای آمده در کدام کلمه که ما بگیم که بله ما اطاعت کنیم؟ این خود کلمه است که نیست هیچ معبودی بجز الله که ذاتش عبادت، نیست هیچ معبودی بجز الله. آیا در جای آمده؟ بله. در کجا آمده؟ وقتی که ما میگیم در ایمان مفصل، وقتی که میگیم که بسم الله الرحمن الرحیم آمنت بالله و ملائکته و کتبه، ایمان آوردم به الله، بر ملائکه‌اش و به کتاب‌هاش. اینجا کتاب چی شد؟ کتاب‌های آسمانی. چند کتاب ما شما داریم؟ 4 کتاب. کدام است؟ زبور، تورات، انجیل و فرقان، یعنی قرآن کریم. آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر و لقدر خیر و شر من الله تعالی و البعث بعد الموت. و در یک کلمه آمده که ما وقتی که میگیم که آمنت بالله کما هو باسماء و صفات و قبلت جمیع احکام و ارکان اقرار باللسان و تصدیق بالقلب. اینجا که میگیم که ایمان آوردیم به الله و به تمام اسماء الحسنای الله که 99 نام داره که توسط احادیث صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما شما گفته شده و در قرآن کریم 99 نام آمده که ایمان آوردیم به الله و به تمام اسماء الحسنا و به تمام افعال صفات الله و قبلتو. در اینجا موشی ما میگه و قبلتو. قبلتو چی؟ قبلتو با قبول کردیم، پذیرفته. و قبلتو جمیع تماما کلا احکام در اینجا چیست؟ قانون اسلام چیست؟ قرآن. جمیع احکامی و ارکانی. ارکان چیه؟ شریعت اسلامی، چیزی که بر ما پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتش و شریعت اسلام است و شریعت دین است، این بر ما گفته و خود ما میگیم که و قبلت جمیع احکامی و ارکان اقرار بلسانه. تنها به این کفایت نمیکنه که ما شما تلازم با چی می؟ تصدیق بالقلب. اقرار بلسان و تصدیق بالقلب. من به اقرار به لسان میکنم، به زبان خود اقرار میکنم و به قلب خود تصدیق دارم. کسی که به قلب خود تصدیق نداشته باشه، قلبا اسلام نورده باشه، اصلا اسلام نیست. اگر کلمه را بخونه وقتی که تنها به زبان بگوی اقرار کنه اما به قلب تصدیق نداشته باشه، مسلمان نیست. پس در اینجا ما میگیم که جمیع احکامی و ارکانی اقرار بلسان و تصدیق بالقلب. در قلب ما تصدیق. اینال ما شما 32 بار هر روز با الله متعال تعهد میبستیم، پیمان میکنیم، وعده میدیم کتیم. چی میگیم؟ در سوره فاتحه شریف یعنی الحمدلله رب العالمین چی میگیم؟ که ایاک نعبد و ایاک نستعین.
خاص تو را میز پرستیم و عبادت میکنیم و اطاعت و خاص از خودت یاری و کمک میگیم یا نمیگیم؟ هر بار که استاد میشی الحمد شریف میخوانی، در هر بار در یک روز 32 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین. خاص تو را میپرستیم و اطاعت میکنیم، عبادت میکنیم و خاص از خودت یاری و کمک میکنیم. پس این 32 بار هر روز ما با الله متعال غیر از این نمازهایی که مثلا ما نوافل میخوانیم، مثلا نمازهای شکرانه میخوانیم یا نماز صلات و تسبیح میخوانیم، غیر از یا تنها نمازهایی که بر ما فرض و سنت محکم است این میخوانیم 32 بار است. و در هر زمان ما میگیم که یا که نعبد و یا فقط الله ما تعبد بکنیم. اینان وقتی یک مسلمان با زبان اقرار کرد و با تصدیق در قلب، اینان پس قانون یعنی قرآن هم برش حکم میکنه که تو چی باید کنی و چی باید نکنی. در سوره الاحزاب آیت 36 الله متعال میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. بر هیچ مرد مسلمان، بر هیچ زن مسلمان حکمه که از جانب الله و پیغمبر صادر میشه و گفته میشه از خود اختیار و اراده نداره که درباره از او حکم سرکشی و نافرمانی کنه. لهم الخیارت اختیار نداره ای مسلمان. وقتی که حکمی که از قرآن و حکم پیغمبر برای گفته میشه از خود اختیار نداری که هر چیز در او بدعت کنی، زیاد کنی و کم کنی، هر چیز اختیار نداری. اليوم اکملت لكم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لكم الاسلام دینا. امروز تمام کردم بر خودت نعمت خود را و تکمیل کردم دینت را و انتخاب کردم به دین اسلام را. پس کسی که در دین زیاد میکنه یا کم میکنه چیز بدعت است. تمام بدعت دلالت به چی میگه؟ بر نار. و تمام کسی که بدعت کار است و چیز آخرش آتش است. به خاطر که آیه مبارک در سوره المائده آیت 3 نازل شد، آیت 2 3. پس در اینجا حکم چی میکنه؟ لهم الخیارة، از خود اختیار نداری که چیز بگویی. و من یعص الله و رسوله فقد ضل ضلالا مبینا. و اگر نافرمانی و سرکشی از حکم الله و رسول از او میکنی، پس تو به یک راه گمراه، یک راه که هیچ راه نیست و گمراهی میفهمی که راه راز و به یک راه کج روان هستی که آخرش آتش است. اینمی آیت مبارکه، اینمی این چیز در سوره النساء آیت 14 الله پاک مکمل واضح میگه. چی میگه؟ که بسم الله الرحمن الرحیم و من یعص الله و رسوله و یتعد حدوده یدخله نارا خالدا فیها و له عذاب مهین. کسی که نافرمانی، سرکشی، بیامری از حکم الله و رسول از او میکنه و این الله پاک تا یک حدود، تا یک زمان میمونه. بعد از او که اصلاح نمیشه، توبه نمیکنه، اینو چی میکنه؟ داخل آتش بر همیشه جاودان، بر همیشه در آتش است. وله عذاب مهین. و این عذاب و این آتش بسیار یک عذاب رسوا کننده است. الله متعال ما شما را نجات بده. الهی ما را نجات بده یا پاک پروردگار. و همچنان در سوره
محمد آیت 33 الله پاک می فرماید بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنو ای کسایی که ایمان آورده اینجا آمنو کسای مسلمان ها را میگه با کافران نگفتن آمنو ایمان آوردی یا ایها الذین آمنو ای کسایی که ایمان آورده ای مسلمانان اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اطاعت کنید الله را و اطاعت کنید پیغمبر رسولش را پیغمبرش ولا تبطلوا اعمالکم و ابزای و باطل از بین نبرید اعمالتون بیادر من ایره میکنم ایره نمیکنم مسلمان هستی یا حکم پیغمبر بسیاریش نمیکنم من مسلمان هستم مسلمان هستم روزه نمیگیری نه شراب میخوری یا زنا میکنی یا سرفامیلت بندوبار نیستی یا دروغ میگی یا فکایی میگی یا کتی زد و کتی قرآن و احادیث پیغمبر زد و تبعیض و بخل و بغض و کدورت داری یا پس اینجا چی میگه که تمام اعمالت که تو هر چی که میکنی زایه ولا تبطلوا اعمالکم زایه نسازید اعمالتون رو نماز میخونی روزه میگیری حجاب کو حجاب میکنی نه چرا حجاب نمیکنی در قرآن آمده که حجاب کنی وقتی که تو به حجاب میگردی در یک محفل میری که تمام نامحرمات رو میبینه و به لباس داخل میشه اصلا لباس شریعت اسلامی نیست بازی چی شد؟ ولا تبطلوا اعمالکم الله پاکه یعنی مسلمانان اطاعت کنید الله را و پیغمبر را و ضایع نسازید اعمالتان را باطل نسازید و همچنان در سوره آل عمران آیت 31 الله تعالی می‌فرماید بسم الله الرحمن الرحیم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل إن كنتم تحبون الله وبيغمبر صلى الله عليه وسلم میگه بگو قل إن كنتم تحبون الله آیا الله را دوست دارید وقتی که تو میگی مسلمان هستم آیا الله را دوست دارید آیا محبت به الله داری؟ قل این کنتم تحبون الله آیا داری محبت؟ بچه می فاتبعونی پیغمبر اطاعت کن چیزی که پیغمبر گفته برش اطاعت کن پیغمبر صلی الله علیه و سلم خودش میفهمه فاتبعونی مرا اطاعت کنید پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه فاتبعونی مرا اطاعت کنید یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم بعد از اینکه تو اطاعت کنی پیغمبر الله تو رو دوست داره الله دوستت است الله یارت است وقتی که اگر شما میگین که یا الله یک دفعه میگی از صدق دل یا الله الله 10 دفعه میگه یا بنده به مو اسمه به مو نامه اگر 10 دفعه میگه الله 100 بار میگه یا بنده به مو اسمه و اگر 100 بار الله را به پاکی به زبان به قلب اقرار میکنی الله متعال 1000 بار میگه یا بنده چی کار داری چی هست میازم فاتبعونی یحببکم الله و یغفر لکم ذنوبکم و الله میبخشد و محو میکند تمام گناهانتان را والله غفور رحیم الله مهربان بخشاینده مهربان است کسی که بجز الله هیچ کس چیز کرده نمیتونه برای هیچ کس شما متوجه باشید یک نفر که وفات میکنه ولو که میلیونر است اگر غریب است اگر فقیر است اگر شاه است اگر گدال به هر سوی کس دونمون زمین میره فقط یک بسیاری کس کفن میبره بسیاری کس حتی کفن و کفن نمیبره دونمون زمین ما شما کل ما جای ماست اوجه هیچ کس به دردت نمیخوره نه شان و شوکت
نه بادیگاردار، نه دیگه مردم، نه رفیقای، نه دوستای، نه خانمت، نه فامیلت، نه یگانه چیز که بدردت میخوری اعمالت است. هیچ کس تو را نجات داده نمیتونه و الله. اینجا که در الله دوست باشه والله غفور رحیم و الله پاک اینجا بخشاینده مهربان است. سرت وقتت هم اینجا نازل میشه و نجاتت میده از همه چیز. و این آیاتی که نازل میشه و چرا همیشه در قرآن کریم میگه و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول اطاعت کنید پیغمبر، به خاطر که تمام گفتار رسول الله صلی الله علیه و آله وحی است. شما دو رقم وحی داریم که یکی وحی جاری است که عبارت از قرآن کریم و دیگه وحی خفیه. وحی خفیه را پیغمبر از دل خود نمیگه، از هوای نفس خود هیچ وقت گپ نزده. این قرآن تثبیت میکنه، قرآن برای ثابت میکنه و قرآن به مردم میگه که و مردم پیغمبر از هوای نفس خود به شما چیزی نمیگه و اگر زمانی که من اطاعت کنین این وحی است. هیچ وقت پیغمبر از دل خود چیزی نگفته به مردم، بر امت خود. در سوره النجم الله متعال آیت 3 میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم و ما ینطق عن الهوی. پیغمبر از هوای نفس خود هیچ چیز به شما نمیگه. این هو الا وحی یوحی، جز از این که برش وحی نازل میشه، جز از این که ما برش وحی میکنیم بر شما میگم. علمه شدید القوا، علم داده شده توسط کی؟ شدید القوا. اینجا حضرت جبریل علیه السلام است که علم داده میشه توسط فرشته یا توسط حضرت جبریل علیه السلام که اینجا هم برش وحی. مسئله دوم برادران مسئله سیاست است. یک نفر میگه او برادر همین سیاست یک طرف بانیم و همین مذهب یک طرف بانیم. همین سیاست مدارا بانیم که به سیاست از خود قانون داره و قانون زمینی داره و دیگر داره و این سیاست مدار است و این مذهب شما که سیاست یکی نکنه. آیا گپ درست است؟ خیر نه. 14 قرن و 14 سال پیش 40 سال پیش 14 قرن 1440 سال پیش حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم سیاست اسلامی را به تمام جهان منتشر و بیان کرد. سیاست اسلامی را از هر نگاه که بود، از نگاه نامه، از نگاه مکتوب، از نگاهی که صحابه کرام رفتن هر جای تبلیغ بودن، از نگاهی که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم نامه ها روان کرد بر هر طرف و نامه ها روان کرد و گفت که اسلام بیارید، ما پیغمبر الله سوی سیاست است. یکی از مسائلش مانند چیست؟ مانند بیت المال. بیت المال چی مانا؟ بیت المال اونوست که ما شما از مستمندان، کسایی که مستمند هستن، سرمایه‌دار هستن، پولدار هستن، پیسه گرفته میشه بر کی؟ بر فقیرا، بر بیچارا، به کسایی که مستحق هستن. مستحقین چی میشه؟ پیسه داده میشه. در زمان حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم همراهشان صحابه کرام که به جنگ اشتراک میکردن مقابل کفار و یا که به شهادت میرسیدن، باز از طرف بیت المال به فامیلای از یا که بی سرپرست بودن و هیچ کس نداشتن، طفلایشان خوب بود، خانم‌ها کار کرد نمیتونستن، با چی میشد؟ از طرف بیت المال بر از یا یک قسمت پول کمک بود، زمان پول بود یا هر مسئله که بود برشان داده، کمک مالی یا کمک هر چیز که بود برشان داده میشد. و اینمی بیت المال اروپا، آسیا، امریکا، افریقا و تمام ممالک دیگه ایرک از چی گرفتن؟ از اسلام گرفت.
ما اینجا هستیم به نام تکس میتیم یا نمیتیم؟ میتیم تکس یا بنفت یا در بعض کشورهای اروپایی دیگه به نام سوسیال هلفر. این چی است؟ همون بیت المال است که مستمندان گرفته میشه میگیرن و به چی؟ به کسایی که پیسهش کم است یا پوره نمیکنه یا هر مسئله که هست من از اون کمک میکنه. این چی شد؟ این شد سیاست یا از کجا؟ حالی بازن تکس تو باید کشور هستی تکس نتی؟ نه خانه بسته میکنه. یک دفعه برای خط میکنه که تکس پیسه تکس بدی، دیگه دفعه پولیس میاد در موزه را بسته میکنه. میگه تو از تکس دولت صد پیچی کردی؟ پس این چه شد؟ سیاست شد برمونده. ایراد 1440 سال پیش 14 قرن پیش حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم این کار کرده بود که بیت المال بود. در قرآن گفت، در قرآن میگه بسم الله الرحمن الرحیم و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات. پیغمبر از هوای نفس خود هیچ چیز نگفته. و اقیموا الصلاة و آتوا الزکات، نماز را برپا دارید و زکات بدید. زکات چیست؟ اینمی مردم که پیسه چیز میشه یعنی در بیت المال دارید. و پیغمبر صلی الله علیه وسلم نامه هایی که من یک چند نامه زیاد نامه ها روان کرده، من یک چند نامهش مختصر بر شما میگم ببینید. این کتاب که از تاریخ سیاسی اسلام که البته توسط دکتر حسن ابراهیم حسن که شیخ المصری از در مصری می باشد این نوشته کردم و اینجا از نامه های پیغمبر صلی الله علیه وسلم من یک چند تا خلاصش براتون میگم. مثلا اینجا گفتن که نامه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هرقل که بود دو زمان دو کشور بود، دو ابرقدرت بود، یکی کی بود؟ یکی روم و دیگه چه حتی آیات مبارک راجع به روم یک آیت نازل شده، یک سوره نازل شده، سوره روم. و دیگه چه کی بود؟ دیگه فارس کی بود؟ ایران امروزی. در زمان فارس کی بود؟ امو شاه پادشاه کیست؟ خسرو پرویز بود و ایشا را به نام نامه کسری میگن به خاطر که یک کسر به اصطلاح یک قصری جور کرده بود که در اون زمان که باز زمان رسول الله صلی الله علیه و شکست میکرد. خب نامه پیغمبر صلی الله علیه و سلم به هرقل، گویا نامه پیغمبر صلی الله علیه و سلم به هرقل فرستاد بدین مضمون بود: به نام الله بخشاینده مهربان، از محمد بن عبدالله رسول الله به هرقل. درود بر آن کس که پیرو هدایت است. اما بعد اسلام بیاور تا ایمن بانی. امر است با ابرقدر امر اسلام بیاور تا ایمن بانی و مسلمان شو تا الله دوبار تو را پاداش دهد و اگر قبول نکنی گناه پیروانت به گردن تو است. نامه مقوقس، نامه‌ای که به مقوقس فرستاد بدین مضمون بود: به نام الله بخشاینده مهربان، از محمد پیغمبر الله به مقوقس بزرگ درود. اما بعد من تو را به اسلام دعوت میکنم. اسلام بیاور تا ایمن مانی و مسلمان شو تا الله دوبار پاداش دهد. ای اهل کتاب، بیایید به سوی کلمه‌ای که برابر باشد میان ما و شما. این البته کسی بود که از جمله عیسوی ها بود. میان ما و شما این که جز الله را نپرستیم و کسی را با او شریک نکنیم و بعض از ما بعض دیگر را جز الله به الله دیگر نگیرند. و اگر رو گردانید بگو شهادت که ما مسلمانیم. نامه نجاشی که پادشاه حبشه به این مضمون. نامه‌ای که به نجاشی فرستاد به این مضمون بود:
به نام الله بخشاینده مهربان، از محمد پیغمبر الله به نجاشی پادشاه حبشه. من الله را سپاس میگزارم و شهادت میدم که کلمه لا اله الا الله به سوی من آمده است. من تو را به الله یگانه و اطاعت او میخوانم و تو را دعوت میکنم که مرا پیروی کنی و بدانید که مرا مبعوث کرده ایمان بیاوری، زیرا پیغمبر الله هستم. اینک پسر عموی خود یعنی پسر عمیم، پسر عموی خود را جعفر و چند تن از مسلمانان را به سوی تو فرستادم. وقتی به نزد تو آمدند آنها را بپذیر و از تکبر، خودخواهی، تکبر و از تکبر چشم بپوش، زیرا من تو و سپاهانت را به سوی الله میخوانم. من به شما ابلاغ کردم و اندرزتان دادم، اندرز مرا بپذیرید و درود بر آن کس که پیرو هدایت است. دیگه کی است؟ دیگه نامه کسری همی که پیشتر گفتم شاه ایران یا شاه در زمان خراسان به نام خسرو پرویز. نامه‌ای که به کسری فرستاد بدین منظوم بود: به نام الله بخشاینده مهربان، از محمد پیغمبر الله و کسری بزرگ ایران درود بر آن کسی که پیرو هدایت است و به الله و پیغمبرش ایمان آورده و شهادت میدهد که الله جز الله یگانه نیست. من پیغمبر اللهم به سوی همه جهانیان که هر کس را زنده است دین دهم. اسلام بیاور، این امر است. اسلام بیاور، مسلمان شو، تا ایمن مانی. سبحان الله، تا ایمن مانی. یک اول قدرت میگه مسلمان شو که تا ایمن بمانی و اگر امتناع ورزیدی گناه مجوس به گردن توست. مجوسی ها در اون زمان دین کی بود؟ دین مجوسی ها بود. در اون زمان دین کی بود؟ دین مجوسی ها بود که پیغمبر صلی الله علیه و سلم برش میگه که ایمان بیار و به الله پاک ایمان بیار. دیگه مسئله سیون مسئله قانون است. قانون چی مانا؟ قانون مسئله سه جزء مهم قانون داره. قانون اول چیست؟ قانون سه جزء مهم داره. مثلا اول خود قانون است. قانون در شریعت در مسئله بشری کسایی که قانون زمینی و جز قانون شریعت اسلامی را که جور میکنن، این چیز یک اساسنامه است یا کتاب جور میکنن. اما دیگه چیست؟ قانون ساز یا قانون گذار هم کسی که جور میکنه و چیز دیگه تطبیق قانون که بشر یا انسان ها این به نام دولت مردم، توسط مردم، برای مردم، این نامگذاری میکنه و یا مثال چیزا. اما در اسلام چیست؟ یا حکومت مردم، برای مردم، توسط مردم. در اسلام قانون چیست؟ قرآن است. چرا ما شما قانون میگیم؟ که بر ما شما میگه، برای ما شما تشریح کرده قانون است. مثلا حلال چیست؟ حرام چیست؟ چیزی که بر ما امر کرده کی کار کوی کار نکو و چیزی که نهی کرده نکو منع کرده. و دیگه قصه های قرآن است که به خاطر بشارت دهندگی، به خاطر مژده و به خاطر از این بیم دهنده که ما بترسیم قصه های پیغمبران صلی الله علیه و سلم در زمانهای پیش از رسول الله بر ما گفته بیان کرده که تا ما بنده هایش از او پند بگیریم و کار با خلاف دین شریعت در اون زمان که بوده ما نکنیم. که چی شد؟ که عبارت از پند دهنده ما پند بگیریم و کارهایی را که کرده در زمان ما شما و این کارها را کنیم. پس قانون شد. قانون چی؟ امر الله است. چی بر ما فرض است؟
چی بر ما واجب است، چی بر ما او کار انجام بدیم. این چی شد؟ امر. حلال الله را بشناسیم، حرام الله را بشناسیم. از چی ما شما را منع کرده، نهی کرده که نکنین این کار، نکنین این کار. این شد. و دیگر قصه ها. این شد قانون. این شد قانون. دوم قانون ساز و قانون گذار چیز خدا الله متعال که گفتارش هست. سوم چیز؟ تطبیق قانون. تطبیق قانون چیست؟ تطبیق قانون اونوست که الله متعال بالای پیغمبران خود تطبیق کرد. بالای پیغمبر صلی الله علیه وسلم برای تمام پیغمبران که 4 کتاب آسمانی است، 4 کتاب آسمانی است که عبارت از زبور، تورات، انجیل و فرقان یعنی قرآن کریم بر پیغمبران خود نوشت و پیغمبران که تطبیق قانون اول بالای خود تطبیق کردن و بعد از اون چی کردن؟ بالای امت خود حکم کردن و بالای از اون دستور دادن. این شد قانون. این شد قانون اسلامی. والا یگان تو ببین، والا بیادر می مسلمان هم هستم، نماز هم میخوانم، تو میکنم، تو اما مرا شریعت قانون اسلامی خوشم نمیاد. این عین زمانهای رسول الله. استغفرالله. این بسیار یک گپ بسیار بزرگ است. این بسیار یک گپ بزرگ است. این یک گپ کفرآمیز مرتد شدن است. به خاطر که در درس‌های عقاید و عقیده یکی از جمله درس‌هایش این است که نواقص دین و اسلام در یک فرد و یا شخص که 10 جز است. ان شاء الله تعالی اگر دیگه وقت ما شما وقت پیدا کردیم درباره از این صحبت میکنیم. و این 10 جز است. یک جز عزیز این نیست که کسایی که قانون و اساسنامه بشری را خوبتر و بهتر از قانون الله که قرآن است و شریعت اسلامی خوبتر و بهتر میفهمند، این چی میشه؟ مرتد میشه، حتی از دایره اسلام خارج میشه. پس این گپ زدن نگوید که برادر من قانون شریعت اسلامی خوشم نمیاد، این مرتد میشه، کافر میشه. به خاطر که تمام و شما این کده نمیتونیم که بگوییم که لا اله الا الله نیست هیچ معبودی و جز الله که ما عبادتش کنیم. نه، اطاعت هم کن از قانون، از قرآن، از شریعت اسلامی اطاعت کن. تو که تنها پس نموشو که اقرار بلیسان بس خلاص تو تصدیق در قلب نکنی. وقتی که تصدیق میکنی در قلب باید تو اطاعت هم کنی، اطاعت از قانون شریعت اسلامی کنی. تو در اینجا قرآن میگه بسم الله الرحمن الرحیم، آیات البقره آیات 256. بسم الله الرحمن الرحیم لا اکراه فی الدین قد تبین الرشد من الغی. نیز جبر در دین، نیز ظلم در دین، نیز ستم در دین. هر آینه ظاهر شده از رایابی از گمراهی. و میفهم وقتی که قرآن آمد، قرآن کل چیز به تو تشریح کرد، کل چیز گفت، چی حلال است، چی حرام است، چی برات امر کرد، چی برات فرض است، چی برات واجب است، چی را نهی کرد، چی را برات گفت که کار نکن و برات پند داد در توسط قصه ها که برات پند داد، برات بشارت داد. این کل چیزاست. پس چی میگه؟ نیز جبر در دین، نیز در هر آینه ظاهر شده رایابی از گمراهی. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها والله سمیع علیم. فمن یکفر بالطاغوت، پس اول تو با طاغوت کافر شد، با طاغوت کافر شد، بعد از اون ایمان به الله بیار. وقتی که توی به طاغوت کافر شدی و ایمان به الله آوردی، باز تو به یک دستگیری محکم، به یک ریسمان محکم تو چنگ زدی که هیچ وقت تو کنده و گسسته نمیشه. و هر آینه الله متعال بر هر کاری که ما میکنیم سمیع علیم، شنوا و داناست، میشنوه و میفهمه که تو چی کار میکنیم.
پس طاغوت چیست که در قرآن آمده فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. طاغوت چیست؟ طاغوت این کسایی است که قانون شریعت اسلامی را قبول ندارند، مانند فرعون، هامان، شداد، نمرود. این کسایی بودن در اون زمانهایی که طاغوت به شکل انفرادیان است، به شکل گروهیان است، به شکل احزاب است، به هر رقم شکل طاغوت میه. و خلاصه کسایی که ضد قانون اسلام، ضد قرآن، ضد بشریت اسلامی یا از خود قانون جور میکنن یا از خود یک چیز جور میکنن و این چیز طاغوت میشه. در زمان مشما بسیار طاغوت است، بسیار طاغوت است. میبینیم مشما که ضد اسلام، ضد قرآن، کل کارهایشان جنگ فکری را برانداختن در رسانه‌های اجتماعی به ضد اسلام، به ضد هر چی گپ میزنن. این طاغوت است. پس الله میگه که اول به طاغوت تو کافر شو، قانون طاغوت تو نگو. البته درباره دین مذهب وقتی که قانون طاغوتی میشه که نگار کو بگو نه من مسلمان هستم الحمدلله کلمه میگم لا اله الا الله محمد رسول الله، پس تو میگه مسلمان هست. تنها به این نگو که تو اما تصدیق به قلبم داشته باش. مسئله سوم از برادران که ما پیشتر گفتیم، بسیاری از کسا عقیده برای اینه که قلبت پاک باشه. هر کار که میکنی قلبت پاک باشه. یک نفر شراب میخوره، زنا میکنه، روزه نمیگیره، در عمر خود سجده نکرده، نماز نخونده، سرفامیل بندواز نیست، دروغ میگه، در محافل که ببینیش درباره الله استغفرالله، درباره پیغمبر صلی الله علیه وسلم، درباره بهشت، درباره دوزخ، درباره فرشته ببینی که فکایای میگه باز قق میخوام باز که گویو برادر همین تو خود مسلمان هستی، یعنی نامی تو خود اسلام هست، یعنی مادرت مسلمان بود، پدرت مسلمان بود، اجدادت مسلمان بود، تو چرا میگه گپای کفرامی تو مرا کافر گفتی؟ تو مرا کافر گفتی؟ تو مرا کافر گفتی؟ تو مسلمان هستی با کافر هستی؟ نه استغفرالله، ما تو را کافر نگفتیم، کافر نگفتیم. هیچ کس با کس را تکفیر نمیکنه، هیچ کس را تکفیر نمیکنه. همین اعمالت ببین، همین اعمالت ببین، شراب میخوری، روزه نمیگیری، نماز سجده را در عمر خود تو سجده کنی، دروغ میگی، در سر فامیل بندواز نیستی، زنا میکنی و در محفلم که میشینی از 4 نفر دور جمع میکنی ضد قرآن، ضد الله، درباره الله، درباره پیغمبرش، درباره قرآن، درباره بهشت، درباره دوزخ، درباره ملائکه، خلاصه درباره تمام ادیان آسمانی تو فکایا میگی و خنده میکنی از 4. خود تو مسلمان هستی؟ باز میگه نه، باز کشف نکنه، تو بیایی تو بیشی جا تو بیشی چی گفت؟ هر کار کن قلبت پاک باشه، قلبت پاک باشه. یا بعضی خانمایی رو بی سرسفید بی بیاجی سای این محفل موسیقی ده که می کجاست بچه این محفل موسیقی یا محفل کنسرتان باز مدوه سای بازوهای تو خود در اروپا و اینجا خود نیست که مثلا افغانستان و زنانه باشه یا مردانه، مرد زن جدا نه، کل جای 1000 نفر 1,500 نفر دورمون سالون هستن، باز بی بیاجی میرم میگم موسیقی سب زنان میشه، مردان میشه، اینه بنا مسلمان هم خودم میگم بازو یک رخ پاسک هست میگه باز یک خواندن هم میکنه، باز این مایی که پیش میکنه پیش بیاجی مایکروفون
باز می الله شاکوکو جان باز یک چرخون میزنه استغفرالله. باز که بگویی بچه این قلبت پاک باشه، قلبت. باز جواب از یاره کی میده؟ حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و آیات مبارک در جواب از یاره میگه. جواب از یاره آیات مبارک قرآن و احادیث حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه. حجاب کو حجاب نمیکنه، روزه میگه، نماز میکنه، میگه حجاب کو، میگه نمیکنه. در اروپا کسی حجاب نکنه مرا کلا میگه ترسه. خب چرا حجاب نمیکنه؟ خلاص من مسلمان هستم، نماز میخوام، روزه میگیرم، متو میکنم، مگه حجاب نمیکنم. در بازار میره به حجاب. باز در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم منافقین مشرکین بود که نسبت قرآن قبول نداشتن. اینا رو ما پیشتر گفتیم که قرآن چیز قانون است، اطاعت از قرآن و از شریعت اسلامی باید شود. پیشتر ما به شما گفتم اینا اطاعت نیست، نسبت قرآن قبول داره، نسبت قرآن هم نداره. در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم مشرکین و کافران بود، نسبت قرآن قبول داشت. کی بود؟ مثلا ابن سبا یهودی بود، مسلمه کذاب بود، اسود انسی بود، طلیحه بود، یک زن به نام سجاعه بود و دیگه بسیاری کسانی بود که من نامشان با فکر نیست که بود حتی در پشت سر حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میده و نماز میخوند. قلب پاک است. همین گفتم قلب ما مسلمان است، ما مسلمان شدیم از قلب. اما نسبت قرآن آیاتی که با فایده شان بود را قبول میکنن و آیاتی که با نقص شان بود که مثلا با نقص شان چی کنیم؟ زکات بدیم، خودداری میکنن. مثلا میگفت که با جهاد بریم، بانه ها پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم پیش میکردن. بازی آیات قرآن به رسول الله صلی الله علیه و سلم موضوع آشکار میکرد که کی هستن و میگفت که یا رسول الله در آیات مبارک است، در قرآن کریم است که یا میگفتن وقتی که بر نماز بگویشان یک رقم خسته و کسالت و کسل گپا میخوان، بی میل و بی رغبت و چیزا بعد سوی نماز میاد. وقتی که بوی روزه بگی یا میگن ما رقم خود داریم، وقتی به زکات بدی رقم خود پای خودم میگه، وقتی که به جهاد بگی هزار بانه ها میگن و بشناس که این منافقین مشرکین. چرا مشرکین گفته و چرا منافقین؟ که نسبت قرآن یا قبول داشتن، نسبت قرآن قبول نداشتن، اطاعت نمیکردن، قانون شریعت اسلامی را قبول نداشتن. بچه‌م دلم پاک است، دلت پاک باشه. این چی بود که اطاعت نمیکردن از قانون شریعت اسلامی؟ باز در اینجا صحابه کرام پرسان میکرد یا رسول الله های ما چطور بشناسیم منافقین که در آیات قرآن آمده که چی به با رسول الله صلی الله علیه و آله گفتن که انما الاعمال بالنیات ولکل امرئ ما نوی. عمل از یار چیزی که عملشون است نیت قلبیشون آمده. ولی یک نفر نیت قلبی چیست؟ یک نفر از قلب دوزارک شراب میخوره، از یک نفر از قلبی میره زنا میکنه، از یک نفر به خاطر چون قلبش حکم میکنه که دروغ بگو، یک نفر قلبا این کارا میکنه که نماز نمیخونه، هر چی میگه. اما وقتی که یک کسی که ترس الله در دلش میاد، در قلبش میاد، الله میگه، هر چیزی که در دلش آمد میگه نه یا الله تو بالی سر هستی میگیری، میری نماز میخونی، کارهای بد نمیکنی، دروغ نمیگی. این چیز که قلبت میترسه، قلبت حکم میکنه. متوجه باش، اگر یک نفر هستی نفر دوم الله است، اگر دو نفر هستی نفر سوم الله است، اگر سه نفر هستی نفر چهارم الله است. هر به هر تعداد به هر چیزی که هستی یک نفر متوجه باشی که بالای سرت یک کس هست که تو را مشاهده داره و دو فرشته که در راست و چپ چیشه اعمالت نشته میکنه، اعمالت نشته میکنه در اینجا. متوجه باش. و تو که میگی که قلبت پاک است، الله متعال در سوره زلزال میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. به اندازه ذره مثقال که تو در چشم دیده نمیتونی، اگر خیر کرده باشی جزای خیرت میبینی و اگر شر و بدی کرده باشی جزای شر میبینی. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره.
به اندازه ذره مثقال تو اگر خوبی کرده باشی، گناه نکرده باشی، تو خیرت میبینی. و به اندازه ذره مثقال اگر تو بدی کرده باشی، دروغ گفته باشی و کارهای خراب ضد قرآن، ضد اسلام، ضد شریعت اسلامی رفتار کرده باشی، تو جزای تو میبینی. بازی چی میگه الله؟ حضرت محمد رسول الله انما الاعمال بالنیات. نیت قلبی هر کسیشون شما از اعمالشون بفهمید. اینجا دیگه آیات قرآن نازل شد نیست گفت که یا با رغبت نمیرن، با میل نمیرن فرجه و ایت قرآن، یا بر تمام بنده های بر رسول الله و ایت خود رسول الله میگه انما الاعمال بالنیات ولکل امرئ ما نوی. چی زن باشه چی مرد باشه، شما اعمال یک نفر سعی کنید که نیت قلبیش است. چی زن از طبقه مرد یا زن باشه فرق نمیکنه کدام. پس این آیا یکی شد رسول الله صلی الله علیه و سلم که تو که یک نفر اعمالت خراب است، باز توی نگو که قلب ما پاک است. قلبت اعمالت خوب کن. تو هر کار کنه نمیتونی، تو هر کار کنه نمیتونی بوی قلب پاک است. در اینجا در قرآن کریم بسیار زیاد سوره ها آمده، بسیار زیاد سوره های نازل شده. سوره الشعراء آیت 89 الله متعال میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم الا من اتى الله بقلب سلیم. تا که قلبت پاک نکنی، تا پرهیزگار با تقوا نشی، به الله رسیدن نمیتونی. به الله رسیدن نمیتونی. الا من اتى الله بقلب سلیم. تا قلبت پاک نشه نگو که قلب من است. قلب پاک نیست. قلبت چی که تو پرهیزگار شو، اعمالت خوب کن. در سوره الحجرات آیت 13 الله متعال میفرماید که بسم الله الرحمن الرحیم ان اکرمکم عند الله اتقاکم ان الله علیم خبیر. بزرگوارترین شما، پر افتخارترین شما نزد الله کیست؟ با تقواترینتان، پرهیزگارترینتان. ان الله علیم خبیر. هر آینه الله متعال چیزی را که شما میکنید دانا و خبردار است. لیس کمثله شیء و هو السمیع البصیر. این چیز مانند الله نیست که تو فکر میکنید. لیس کمثله شیء، این چیز مانند الله نیست. شما تو درس تلبین این چیز به الله شده نمیتونه. لیس کمثله شیء بگه و هو السمیع البصیر و او از شنوا و بینا. در اینجا میگه ان الله علیم خبیر. الله متعال دانا و با خبر از چیزی که دانا با خبر تفکر باز یک نفر که یکان روز میشه در بود پشین که فلانی جان آمده بسیار بازو فخر افغان میگم، فخر افغان آمد پشین که بازی بسیار پر افتخار است و بسیار بزرگوار است. بزرگوار احترامی بزرگواری که احترام تمراج بخیر جای خالی که مصاحبه نداره فلانی جان آمد بیشی مصاحبه دیگه پیش کلی معزز و پیش کلی باعزت و پیش کلی معتبر و پیش کلی بزرگوار و پیش کلی پر افتخار باز نامشان که خدا آمدن نام حجی را بشرمانه نامشان حاجی سعید آمد بشینه بازی که به مجرد چی داره کل خیسته نمرای بازی تا که بشینیم بیادرم بشینیم بس خلاص بازی چی؟ باز که نشید چیزی سعی میکنم او علامت توش نشدیم از اون کولانی باز یه خندگک سنم کسی میزبانم کنه کسی که میمار کنه باز این آجیز باز دویده میزنه شراب میرسه زرمار میکنه. خب تو بازی جا قرآن یاره چی میگه که این اکرمکم عند الله اتقاکم.
اگر معزز هستی، اگر با عزت هستی، اگر با افتخار هستی، اگر پر افتخار هستی، اگر با هر چی که هستی، تو را الله قبول نداره. الله کی را قبول داره که با تقواترین شما. این اکرمکم عند الله اتقاکم عند الله علیم خبیر. پر عزترین شما و پر افتخارترین شما و بزرگوارترین شما نزد الله کسی است که پرهیزگار باشه، کسی است که با تقوا باشه، بترسه از الله، بترسه. وقتی که یک کار میکنی یک حکم الله مرا میبینه، الله میبینه، قلبت بترسه، قلبت در تکان بگو بنده او بیاده متوجه باش که الله بالی سرت است، شاهد است، میبینه. اذ یتلقى المتلقیان عن الیمین و عن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. دو فرشته‌ای که در راست چپت نشته اعمال خوب و بد نشته میکنه. ما یلفظ من قول الا لدیه رقیب عتید. کلمه که از دانت خارج شد، با مجرد اگه کلمه از دانت خارج شد، اگه خوبی رو بگوی، اگه خوبی به طرف راست داشته میشه و اگر چپی به طرف چپ. قبول نداره. حتی الله پاک میگه با قرآن یا نزدیک شده نمیتونن استثنای پاکان، پرهیزگاران با کسایی که با تقواست. در سوره الواقعه آیه 77 الله متعال میفرماید بسم الله الرحمن الرحیم انه لقرآن کریم. با تحقیق قرآن است. این قرآن است که با محمد رسول الله میگه با تو نازل شده قرآن است با تحقیق. فی کتاب مکنون، از لوح محفوظ است. این کتاب است که در لوح محفوظ است. لا یمسه الا المطهرون، نزدیک شده برش نمیتونه جز پاکان. لا یمسه، نزدیک شده برش نمیتونی، دست زده نمیتونی، الا پاکان، کسایی که پرهیزگار و سپاکان. تنزیل من رب العالمین، و این نازل شده از رب جهانیان، پروردگار جهانیان که بر حضرت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نازل شده و رسول الله صلی الله علیه وسلم بر تمام امت و بر تمام بشر روی جهان رسانیده. الله متعال ما شما را توفیق عمل نصیب بگردانه و انشاءالله تعالی طاعات و عبادات همه ما شما را قبول درگاه حق خود بگردانه. آمین یا رب العالمین. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وجعلني وإياكم من الصالحين. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.